بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلى یوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در برنامه‌های گذشته دوستان عزیز خدمت شما مسائل را عرض کردیم که به زمین تعلق داشت، جایی که سبب بود و باش و زندگی ما انسان‌ها و بشر هست. خداوند متعال ما انسان‌ها را آفریده است و برای ما نعمت‌های خیلی زیاده را هم آفریده است. زمینی که ما بالای زندگی می‌کنیم، زمین خداوند متعال دارای نعمت‌های خیلی زیاده آفریده است که ما از همون نعمت‌های الهی بهره مند می‌شویم. هر چیزی که در روی زمین هست اون نعمت خداوند است. اگر خوراک است، اگر نوشاک است، اگر مناظر طبیعی هست، اگر نباتات است، اگر جمادات است، اگر حیوانات است، همش چی است؟ نعمت‌های خداوند است. همش مخلوقات خداوند است و در هر مخلوق خداوند حکمت‌ها، درس‌ها و اندرس‌های است که ما انسان‌ها باید از او چی بکنیم؟ عبرت بگیریم. و یک چیز باید دوستا متوجه باشیم، وقتی که قرآن کریم به مسائل جهان اشاره می کند، این تنها بحث علمی نیست که خداوند متعال مثلا یک موضوع علمی را برای ما بیان کرد و مسئله تمام شد. در اونجا در عقب این مسائل علمی یا مسائل جهان هدف بزرگ دیگری هست که خداوند متعال این را برای ما گوش زد می کند، ما را متوجه می سازد که ای انسان ها، این چیزها را خداوند برای شما آفریده هست، ولی هدف از ذکر این چیزها چیست؟ است که شما خالق این جهان را بشناسین، خالق این مخلوق را بشناسین و به طاعت و بندگی از او بپردازین. در سوره الرحمن خداوند متعال چی میفرماید؟ میفرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم خلق الانسان من صلصال کالفخار و خلق الجان من مارج من نار. خداوند انسان را از چی آفرید؟ از خاک و گل آفریده است. و خداوند جن را از چی آفریده است؟ از آتش آفریده است. بعد از خداوند میفرماید که رب المشرقین و رب المغربین فبأی آلاء ربکما تکذبان. بعد از میفرماید که مرج البحرین یلتقیان بینهما برزخ لا یبغیان. بعد از باز میفرماید که یخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأی آلاء ربکما تکذبان. این چیز یعنی همین مسائل علمی است که خداوند متعال در قرآن کریم او را برای ما بیان نموده است. آفرینش انسان از چی هست؟ آفرینش جن از چی است؟ که یک مخلوق لامرئی است، ما جنیات دیده نمیتونیم ولی موجود هست. بعد از خداوند متعال فرمود که مغرب و مشرق است. پروردگار مغرب و مشرق کیست؟ خداوند متعال است. بعد از فرمود که مرج البحرین یلتقیان. همین دو دریا به خداوند متعال چی کرده است؟ یعنی در حالت حرکت قرار داده است. یک چیز، یک دریای عذب فرات، دیگهش ملح اجاج، یعنی دو دریاست که یک آب شور داره، یک آب شیرین دارد. این هر دو چیز در حال حرکت است. بعد از خداوند متعال فرمود که بینهما برزخ لا یبغیان. این دو دریایی که هر دویش پهلو در پهلو روان هست، یکی با دیگر خلط نمیشه. چرا؟ به خاطر از اینکه یکی شیرین هست، یکی شور هست. شیرین و شور با هم متفاوت هست، فرق دارد. مثلا در دو لیوان اگر شما چی بکنین، در یک لیوان آب است، در یک گیلاس آب است، دو نمک بریزین. در گیلاس دیگر یا لیوان دیگر آب است، دو شکر یا بوره بریزین. وقتی که هر دو شما می نوشین، این چیز این ترش است و این شیرین هست. نمک ترش می باشد و بوره یا شکر شیرین می باشد. لذا خداوند متعال فرمود که این دو دریا و این دو بحر خداوند متعال در حال حرکت آفریده هست. مرج البحرین یلتقیان بینهما برزخ لا یبغیان. بینهما
برزخ لا یبغیان. این موضوعات علمی شد که قرآن کریم به او اشاره کرده است. بعد میفرماید که وله الجوار المنشآت فی البحر كالاعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان. بعد از این آیت خداوند متعال میفرماید که کل من علیها فان، کل من علیها فان و یبقى وجه ربک ذو الجلال والاکرام. این نتیجه ذکر همین آیت شد. خداوند متعال فرمود این جهان با این زیباییش، با این عظمتش، با این بزرگیش، این چیز همش از بین میره. کل من علیها فان. تمام زنده جانهایی که در روی زمین هستند، اگر انسان است، اگر حیوان است، اگر حشرات است، اگر پرنده هاست، همش از بین می رود. و یبقى وجه ربک ذو الجلال والاکرام. تنها ذات خداوند باقی می ماند که ذات ذوالجلال و اکرام هست. یعنی خداوند خالق است، تمام مخلوق از بین می رود. مثل که در احادیث ذکر شده است که وقتی که روز قیامت می شود تمام جهان از بین می رود. نه آسمان است، نه آفتاب و خورشید است، نه مهتاب است، نه ستاره های است. همه می ریزد، همه از بین می رود. اذا الشمس کورت و اذا النجوم کدرت. نجوم کدرت یعنی اذا الشمس، و شمس خو معلوم است آفتاب است یا خورشید است. نجوم یعنی ستاره ها چی می شود؟ می ریزن و نور خود از دست می دهند. این چیز یعنی این نظام کونی یا جهانی در هم بر هم می خورد و در حال خود باقی نمیماند. و اذا السماء انفطرت، آسمان هم با این بزرگیش پاره می شود، انفطار صورت می گیرد. اذا السماء انشقت در آیه دیگه است که آسمان پاره می شود. یوم نطوی السماء کطی سجل للکتب. خداوند تعالی میگه که ما همین آسمان با هم چی میکنیم؟ قات میکنیم، جمع میکنیم. همانندی که شما یک کاغذ را جمع کنین و قات بکنین. یه چیزی به این معنی است که ای انسان تو یک مدت زمان معین را در این زمین سپری میکنی، بعد از بین میروی. کل من علیها فان. نتیجه شد و یبقى وجه ربک ذو الجلال والاکرام. تنها خداوند زنده است، دیگر غیر از خداوند همگی میمیرن. انسان ها یک حالت تسلسلی هست. یک نسل آمد، نسل دیگر رفت. یعنی پدرها به مرحله چی هستند؟ پدرها به مرحله رفتن هستند دیگه، عمرشان به پایان رسیده است. فرزندان و نوزادان امروز چی میشوند؟ در روی زمین زندگی میکنن. شاید یک نفر 20 سال، 30 سال، 40، 50، 60، 70، 80، 90، 100 سال زندگی بکند. بعد از این دیگر یعنی ممکن نیست که انسان ابدالآبدین زنده باشد چی؟ در روی زمین. پس هدف ما دوستان عزیز وقتی که خداوند متعال موضوعات علمی را در قرآن کریم اشاره میکند، در ماورای از او اهداف و مقاصد بزرگی هست. ما در رابطه با مسائل زمین صحبت کردیم دوستا که مثلا خداوند متعال زمین به شکلی آفریده است که ما انسان ها در روی زمین زندگی آرامی داشته باشیم. تمام وسایل زندگی را خداوند متعال برای ما فراهم ساخته است که ما از همین نعمت های خداوند استفاده بکنیم و زندگی آرامی داشته باشیم. در برنامه گذشته در رابطه به حرکت زمین صحبت کردیم که زمین خداوند متعال متحرک آفریده است، یعنی در حال حرکت است. تمام ستاره ها، تمام سیاره ها، تمام کهکشان ها در حال چیست؟ در حال حرکت است. مثلا در سوره یاسین که آمده واژه یسبحون به او چی شده است؟ به او یاد شده است، یعنی شنا میزنن. و کل فی فلک یسبحون، کل فی فلک یسبحون، یعنی هر یکی در همو مدارشون یا در همو فلکشون چی است؟ در حالت شنا زدن است. به این معنی در حالت حرکت است. و موضوع دیگری است که خداوند متعال زمین به شکل آفریده است که ما در روی زمین زندگی آرامی داشته باشیم.
یعنی زندگی آرام به این معنی است که احساس خوف و خطر و استرس و اضطراب برای ما رخ ندهد. برای ما رخ ندهد. اگر شما دیده باشید بعضی اوقات میگوین که در فلانی ساعت زلزله میشد یا طوفان های می آید یا سیلاب های می آید، انسان ها چقدر در حال اضطراب و تشویش می باشند. آل آمد خانه ما را ویران می کند، ما را از بین می برد، مال و دارایی ما را از بین می برد. همه در حالت اضطراب است. اما به شکل عادی انسان ها خیلی زندگی چی دارن؟ زندگی آرام دارن. یکی از سنت های خداوندی، یکی از تغییراتی که در جهان رخ میدهد موضوع طوفان ها هست. مثلا طوفان ها زمین با وصف از که در حال حرکت است و جای آرامش هست، آیا در زمین یعنی بعضی چیزهای صورت میگیرد که سبب دیگرگونی زندگی ما انسان ها شود یا خیر؟ مثلا ببین طوفان ها چی معنی است؟ به این معنی است وقتی که هوا شدید سریع شود، یعنی هوا شدید شود، مبدل به طوفان می شود. این طوفان ها بعضی اوقات آنقدر خطرناک می باشد که خانه ها را ویران می کند. خانه ها را چی می کند؟ ویران می کند. طوفان های هوایی، مثل که حتی خداوند متعال در سوره قمر یاد می کند، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، در رابطه به قوم عاد: کذبت عاد فکیف کان عذابی و نذر. عادی ها تکذیب کردن. یعنی عادی ها کی بودن؟ یعنی قوم هود علیه السلام. هود علیه السلام خداوند متعال به عاد فرستاد، صالح علیه السلام به ثمودی ها فرستاد. وقتی که این عادها یعنی تکذیب کردن دعوت هود علیه السلام، همونجا بود که خداوند متعال اونها را توسط طوفان ها هلاک ساخت. انا ارسلنا علیهم ریحا صرصرا فی یوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم اعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. انا ارسلنا علیهم ریحا صرصرا. ریحا صرصرا به این معنی است طوفان های شدید، طوفان های مستمر دوامدار. این طوفان ها را خداوند بالای عادی ها چی کرد؟ فرستاد و سبب هلاکت اونها شد. اونها را خداوند متعال توسط همین طوفان ها هلاک ساخت. ریحا صرصرا فی یوم نحس مستمر. این در یک روز نحسی بود که به شکل مستمر اونها را چی کرد؟ نابود ساخت، هلاک ساخت. پس طوفان سبب هلاکت این قوم شد. بعضی اوقات طوفان ها سبب ویرانی ها می شود، مثل که سیلاب ها سبب ویرانی ها می شود. خانه ها را ویران می کند، زمین ها را دیگرگون می سازد. همچنان طوفان ها هم چی می کند؟ بعضی اوقات بسیار ویرانی های بزرگی را در پشت سر خود می گذارد. پس طوفان ها هم یعنی اگر این گونه نبود و هوا ساکن و زمین متحرک بود، طوفان های با سرعت 1600 کیلومتر ایجاد می شد. سبحان الله. اگر مثلا زمین در حال حرکت می بود و هوا ساکن می بود، یعنی هوا حرکت ندارد، تنها زمین حرکت دارد. در اینجا علما می گوید که این مثلا سکون هوا منجر به چی می شد؟ به طوفان ها می شد که سرعت آن به 1600 کیلومتر می رسید. با این که می دانیم خطرناکترین طوفانی که اثر از حیات بر روی زمین باقی نمی گذارد، حد اکثر سرعت آن به 800 کیلومتر می رسد. یعنی وقتی که سرعت طوفان ها به 800 کیلومتر برسد، این دیگر سبب ویرانی بزرگی می شود. اما اگر این سرعت طوفان ها به 1600 برسد، یعنی 2 برابر همین 800 سرعت 800 باشد، شما ببینید که او دیگه منجر به چی می شود؟ چقدر چیزها را نابود می سازد و چقدر ویرانی را با پشت سر می گذارد.
و در سرعت 200 کیلومتر قدرت تخریب و ویرانگری بسیار بالای دارد. حال اگر سرعت این طوفان ها به 1600 کیلومتر برسد چه خواهد شد؟ پس امینجاست که خداوند متعال زمین را به شکل متعادل آفریده است که هر چیز دو به شکل متعادل در حال حرکت باشد. زمین حرکت می کند، هوا در حال حرکت است، درجه حرارت که به زمین می رسد این در حال به شکل متعادل هست. این همش به خاطر است که ما انسان ها زندگی آرام در روی زمین داشته باشیم. این نیست که یک بخش متعادل است، بخش دیگرش خلاف تعادل هست، در اونجا باز زندگی ما انسان ها ناممکن می بود. پس این نعمت بزرگ خداوندی است که خداوند متعال زمین را برای ما مهدن یا مهادن قرار داده است. الم نجعل الارض مهادا، یعنی زمین برای ما گهواره است که تمام نیازمندی های ما انسان ها دو فراهم هست و به شکل آرام ما در روی زمین زیست میکنیم، زندگی میکنیم و با هیچ مشکل در روی زمین ما روبرو نمیشویم. این چیز همون نعمت خداوند است که خداوند متعال او را برای ما ارزانی فرموده است. اما اگر این تعادل به مرحله خلاف تعادل برسد یا مثلا سرعت آن بیشتر شود، این منجر به چی می شود؟ به هلاکت، نابودی، ویرانی و از بین رفتن زندگی آرام انسان ها می شود. پس امی که ما در روی زمین زندگی آرامی داریم، با هیچ مشکل روبرو نیستیم، این بزرگترین نعمت خداوند است. خداوند متعال ما را آفریده است، زمین را آفریده است و زمین را به شکل متعادل در تمام ابعادش آفریده است که ما انسان ها در روی زمین آرام باشیم، آرام زندگی بکنیم، آرام بخوابیم، آرام حرکت بکنیم، آرام بنشینیم و زندگی روزمره خود را به شکل نرمال به پیش بریم. این نعمت خداوند متعال که ما باید شکر و سپاس نعمتهای خداوند به جا بیاریم، به زبان بیاوریم و او را در عمل پیاده بسازیم. به آخر برنامه رسیدیم. با امید از که بهره برده باشین، استفاده کرده باشین. خداوند متعال برای ما شما ایمان واقعی را نصیب بکند و خداوند متعال ما شما را از گزند روز و زمان نجات بدهد. و صلی الله و سلم و بارک على سيدنا و نبینا محمد و على آله و صحبه اجمعین. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.